به نام خدا، با سلام خدمت بینندگان این ویدیو. دکتر رامیز کامرانی هستم، فوق تخصص بیماری‌های ریه و تنفسی بزرگسالان، عضو هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی عراق. مبحثی که امروز می‌خواستیم راجع بهش صحبت بکنیم با توجه به همه‌گیری اخیری که اتفاق افتاده برای بیماری کووید و عوارض ناشی از اون، همچنان می‌بینیم که خب بسیاری از مردم و بیمارانی که مبتلا شدن درگیر سوالات و ابهام‌های زیادی در مورد عوارض بعد از بیماری کووید، مدت زمان بهبودی کاملشون و اقداماتی که باید انجام بدن در زمان بعد از دوران حاد بیماری. در مورد این موضوع می‌خواستیم که چند کلامی رو صحبت بکنیم. همونطور که قبلا هم حتما جای مختلفی در موردش مطالعه کردین و دیدین و شنیدین، کووید خب میتونه که علائم مختلفی داشته باشه، هم از علائم جسمانی و حتی علائم روانی و شناختی. بعد از اون فاز حادی که برای بیمار اتفاق میفته که به طور کلی در بیماران خفیف این حدود 2 هفته تلقی میشه، ممکن هستش که حتی بیمارانی که از نوع خفیف هم این بیماری رو گرفتن بعد از مدتی همچنان دچار بعضی علائم باشن. میخوایم راجع به اینها صحبت بکنیم. اول باید بدونیم که بیماری کرونا در بسیاری از افراد، به خصوص افرادی که جوانتر باشن و بیماری زمینه‌ای مشخصی نداشته باشن، میتونه که بسیار ساده و سبک طی بشه. بعد از 2 هفته میتونن که بیماران به حالت عادی برگردن، به زندگی روزمرهشون برگردن. ولی باز تو همین افراد هم، حتی اونهایی که خیلی درگیری ریوی شناخته شده و قابل توجهی هم ندارن و حتی اون افرادی که منجر به بستری شدنشون هم نشده بیماری، باز هم ممکنه که شکایتی از جمله شکایاتی مثل خستگی، مثل ضعف، مثل بیحالی، گاهن بدن‌درد، گاهن تب‌های گهگاهی و گاهی اوقات تنگی نفس و سرفه هم حتی داشته باشن. باید بدونیم که با توجه به روند کلی که بیماری در بدن ایجاد میکنه، این علائم اگر به شکل کاهش یابنده حتی با سرعت آهسته باشه، در طی زمان برطرف میشه و خیلی جای نگرانی نداره. بنابراین بیمارانی که 2 هفته اولشون میگذره و به طور کلی با توجه به ویزیت پزشکشون نیاز به اقدام اضافه تر ندارند، منجر به بستری شدن نمیشه، ممکن استش که تا بین 2 تا 4 هفته بعد از این دوره اولیه هم دچار بعضی از این عوارض و علائم باشند. چیزی که مهم هستش اینه که این عوارض و این علائم با یک سیر نسبتاً خفیفی رو به کاهش میگذاره، بنابراین جای نگرانی نداره. زمانی نیاز به مراجعه و نیاز به پیگیری مجدد هست که بیماران دچار علائم جدید بشن یا علائم قبلیشون شدت پیدا بکنه. بنابراین سوالی که برای بسیاری از بیماران نوع خفیف هست این که من کی خستگیم برطرف میشه، کی به حالت عادی برمیگردم، کی میتونم کاملا فعالیت فیزیکی روزمره‌مو داشته باشم. این سوال رو در واقع پاسخش رو باید به این شکل گفتش که انتظار داریم با توجه به روند خستگی مزمنی که بیماری کووید ایجاد میکنه، در طی زمان حتی حدود 1 ماه بعد از پایان دوره حاد بیماری این علائم کم کم فروکش بکنه. تو این زمان بیشترین چیزی که توصیه میشه اینه که از فعالیت روزانه در واقع اجتناب نکنن، فعالیت خیلی خیلی سنگین نداشته باشن، متناسب با در واقع ظرفیت قلبی ریویشون فعالیت داشته باشن، میتونن به صورت عادی به کارشون برگردن و روند عادی روزمرهشون داشته باشن. نکته‌ای که هستش اینه که بعضی از بیماران که از قبل ورزش‌های حرفه‌ای می‌کردن، خیلی براشون مورد سوال هستش که حالا پیاده رویم و ورزشم و کوهنوردیم رو آیا به چه ترتیب ادامه بدن. ما توصیه‌مون هستش که به تدریج این فعالیت رو افزایش پیدا بکنه و بسته به اون شرایط عمومی که دارن. بعضی از بیماران ممکنه بعد از 3 هفته 4 هفته از شروع بیماری مشکلی نداشته باشن، بعضی از بیماران نیاز به زمان طولانی تری دارند. نکته‌ای که هست اینه که در مورد بیمارانی الان داریم صحبت می‌کنیم که درگیریشون خفیف بوده، منجر به بستری نشده یا درگیری‌های خیلی مختصری داشتن که با دارو درمانی و اقدامات حمایتی در منزل برطرف شده. پس به طور کلی در مورد این مسئله این نکته حائز اهمیت هستش که یه مقدار از اضطراب بیماران کاسته بشه. خیلی نگران این که
چرا به فعالیت‌های قبلی سریع نمیتونن برگردن برطرف بشه و در طی زمان، طی فالوآپ هایی که ویزیت‌های مستمری که توسط پزشکانشون انجام میشه بین هر 2 تا 4 هفته این مسئله برطرف خواهد شد. عدم شروع علائم جدید بنابراین نگرانی رو برطرف میکنه. نکته آخر هم در مورد این بیماران این هستش که بسیار از بیماران تمایل دارند که با توجه به اسکنی که داشتن یا با توجه به چست و گرافی قفس سینه‌ای که پزشکشون خواسته یا حتی اصلا در واقع تصویربرداری هم نداشتن، خیلی علاقه دارن و تمایل دارن که بلافاصله بعد از بیماری یا ظرف همون 2-3 هفته بعد از پایان دوره حاد بیماری در واقع مجددا اسکن انجام بدن، گرافی قفس سینه انجام بدن. ما توصیه‌مون به این ترتیب هستش که برای این بیمارانی که علائم جدید ندارن، علائم خفیف هستش، تنگی نفس واضح ندارن، سرفه‌های گهگاهی دارن که در حال برطرف شدن هست، تنگی نفسی دارن که به تدریج در حال بهتر شدن هست، در این موارد ما نیازی به تصویربرداری مجدد نداریم. بنابراین توصیه‌مون این هستش که بیماران سرخود و حالا با اصرار خودشون این اقدامات رو انجام ندن، چرا که در ادامه ممکنه که عوارض ناشی از بار رادییشن سی تی اسکن ها، احتمال در واقع عوارض بعدی، بیماری های بعدی و همچنین هزینه هایی که برای بیماران ایجاد میشه، همه اینها کاسته بشه و نیازی واقعا به تکرار تصویربرداری نیست در موارد خفیف برای اینکه ببینیم اون 5% 10% بهتر شده یا نه، و تو این جور مواقع صلاح رو در واقع بر عهده پزشک معالجشون بذارن و اگر پزشک درخواست کرد این اقدامات رو دنبال بکنن. با تشکر از شما، امیدوارم که مطالبی که گفته شد براتون مورد استفاده قرار بگیره و مفید باشه.